باد بزن پارچه‌ای رو تبدیل کنیم به یک باد بزن بافتنی. توی این پست آموزشی قراره که ما این باد بزن رو تبدیل کنیم به یک باد بزن بافتنی خوشگل که الان فصلشه و برای درآمدزایی عالیه. بریم که آموزش این باد بزن خوشگل رو با هم شروع کنیم. برای بافت این باد بزن زیبا ما احتیاج داریم به فرم باد بزن یا همون پایه باد بزن که بعضی از خرازی‌ها دارن. اگر پیدا نکردید از همین باد بزن های آماده که توی پلاستیک فروشی ها و خرازی ها هست میتونید تهیه کنید و پارچه بالاش رو خیلی یواش بکنید که این پایه ها نشکنه و از همین استفاده کنید. نخ مناسب برای بافتمون من از نخ کتان استفاده میکنم. میتونین از نخ مرسریزه و ابریشم هم استفاده کنید. نخ اکریل تاب و اکریل بافت و یا کلا اینجور نخا من حقیقتش پیشنهاد نمیدم که استفاده کنید برای بافت باد بزن، چون نخش باید ظریف باشه که وقتی باد بزنتون آماده شد و این به این صورت بسته میشه خیلی برجسته و نسته. خب برای بافت ما نکنید این پایه های باد بزنمون 14 تا هستش. برای بافت من 85 زنجیره میزنم. فرقی گفتم نمیکنه که جنس نختون چی باشه. حالا به غیر از اون نخایی که بهتون پیشنهاد ندادم با نخای دیگه هم که میبافین 85 زنجیره بزنید. زنجیراتون رو نکنید نه خیلی سفت باشه نه خیلی شل، کاملا یک دست باشه. بعد از اینکه این 85 زنجیره رو زدید نکنید نخ رو دور قلاب بندازید. 1 2 3 خونه رها کنید. از خونه 4 شروع به بافتن کنید. یک پایه بلند همینجا ببافید. نکنید این 3 زنجیره ما حکم یک پایه بلند ما رو داره و یک پایه بلند دیگه ما کنارش بافتیم. 2 تا زنجیره میزنیم و 2 تا پایه بلند دیگه دقیق کنار همین پایه میبافیم. 1 و 2. نکنید بافت به این صورت میشه. 2 پایه بلند 2 زنجیره 2 پایه بلند در یک پایه. حالا 3 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3. از قسمت پایین نکنید این خونه‌ای که بافتین رو دیگه کاری نداشته باشید. 1 2 تا خونه رها داخل خونه سوم یک پایه کوتاه ببافید. دوباره 1 2 3 زنجیره میزنید. از پایین نکنید 1 2 خونه رها داخل خونه سوم 2 تا پایه بلند 1 2 زنجیره 2 پایه بلند دیگه کنار همین پایه میبافیم. رج اول بافت به همین صورت هست تا تعداد این گل هایی که بافته میشه 14 تا بشه. خب وقتی رج اول رو بافتیم نکنیم بافت ما به این صورت میشه. 1 زنجیره میزنیم و کار رو برمیگردونیم. دوباره نخ رو دور قلاب میندازیم. حالا میایم وسط این 2 پایه نکنید 2 پایه بلند 2 زنجیره 2 پایه بلند داشتیم. میایم وسط این 2 پایه که فضای خالی داریم بافتمون رو انجام میدیم. یعنی دوباره 1 پایه بلند 2 پایه بلند 2 زنجیره و 2 پایه بلند دیگه داخل همین پایه. نکنید بافت به این صورت میشه. حالا اینجا 5 تا 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنیم. میایم دوباره داخل این فضا. نکنید اینجا از رج قبل ما 3 زنجیره میزدیم. از پایین یک پایه کوتاه دوباره 3 زنجیره و مدل رو میبافتیم. حالا اینجا روی این بافتمون 5 تا زنجیره میزنیم. میایم روی گل بعدی دوباره این بافته که اینجا بافته بودیم رو تکرار میکنیم. یعنی 2 پایه بلند 2 زنجیره 2 پایه بلند. نکنید بافت به این صورت میشه.
این رو تا انتها میبافیم و بهتون بگم که این بافت باید تا چند رج بشه. 1 2 3 4 5 6. این بافت رو نکنید همین بافت رو تا 6 رج تکرار کنید. یعنی تا اینجا ببافید، یک زنجیره بزنید، برگردین داخل این بافت، همین بافت رو دوباره ببافین، 2 پای بلند، 2 زنجیره، 2 پای بلند و وقتی که برمیگردین روی این پایه هاتون، روی 5 تا پایه‌ای که داشتین، این بافت اولیه رو تکرار کنید. بافتی که رو رج اول زدین رو تکرار کنید. یعنی 3 زنجیره روی پایه سوم، 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره و دوباره این بافت تکرار میشه. یه نکته رو من همینجا بهتون بگم، نکنید 6 رج ببافید، به رج 6م که رسیدین نکنید میشه این خونه ها که زنجیره فقط میزنیم، به جای 5 تا 7 تا زنجیره بزنیم. خب من 6 رج بافتم، نکنید بافت به این صورت میشه. گفتم این آخری رج رو که میخوایم ببافیم به جای 5 تا زنجیره 7 تا زنجیره بزنید. برای ادامه بافت دوباره 1 زنجیره میزنیم، داخل این بافت رو طبق رج‌های قبلی میبافیم، 2 پای بلند، 2 زنجیره، 2 پای بلند. حالا اینجا نکنه رج‌های قبل ما 3 زنجیره میزدیم، این وسط 1 پای کوتاه میزدیم، دوباره 3 زنجیره و تکرار گل. حالا اینجا 3 زنجیره و به جای پای بلند، پای کوتاه که این وسط وصل میشد، 2 پای بلند کنار هم میبافیم. 1 پای بلند، منتها وسط پای بلندمون دوباره 2 زنجیره میزنیم، 2 زنجیره، 1 پای بلند، دوباره داخل هم. به این صورت میشه 1 2 3 زنجیره و تکرار این گل. تا انتها به همین صورت ببافید. نکنه این گل رو که بافتین 3 زنجیره میزنید، از پایین ما نکنه 7 زنجیره داشتیم دیگه، 3 زنجیره رو نمی بافیم، داخل زنجیره چهارم 1 پای بلند، 2 زنجیره، 1 پای بلند، داخل همین پایه دوباره 3 خونه رها میشه، میایم داخل این گل، تکرار این گلمون رو می بافیم تا انتهای رجمون. خب به انتهای رج که رسیدیم 1 زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم، داخل این گل ها دوباره همون تکرار گل ها هست، 2 پایه، 2 زنجیره، 2 پایه. اینجا 3 زنجیره میزنیم، 1 2 3. حالا میایم داخل این فضا 5 تا پای بلند کنار هم میبافیم. 1 2 3 4 و 5. دوباره 3 زنجیره و تکرار این گل که همینجا بافته میشه تا انتهای رج به همین صورت میبافیم. خب به انتهای رج رسیدیم، دوباره 1 زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم، گل اولی رو میبافیم، 2 پای بلند، 2 زنجیره و 2 پای بلند. حالا 3 زنجیره میزنیم، 1 2 3 و میایم روی این 5 تا پایه‌ای که از رج قبل کنار هم زده بودیم، روی پایه اولی 1 پایه میبافیم، 1 زنجیره، دوباره روی پایه بعدی 1 زنجیره. یعنی ما همین 5 تا پایه رو اینجا داریم، منتها وسطش 1 زنجیره میزنیم مثل رج قبل، فقط 1 زنجیره اینجا مابین این پایه ها اضافه میشه. دوباره 3 زنجیره و تکرار بافت تا انتها. خب دوستای عزیز، برای ادامه بافت من چون فیلم
اصلی از گوشیم پاک شد، مجبور شدم دوباره فیلم تهیه کنم، ولی این بافتم رو کامل اندازه باد بزن نبافتم، یه بافت کوچیک‌تر بافتم که فقط مدل رو بهتون یاد بدم. ما تا این قسمت که 5 تا پایه کنار هم داشتیم و رج بعد 5 تا پایه داشتیم ولی ما بینش زنجیره می‌بافتیم، تا اینجا بهتون آموزش دادم. برای ادامه بافت یک زنجیره میزنیم داخل گل اولمون، تکرار همین گل هست که میبافیمش. بعد 3 زنجیره میزنیم، 1 2 3. حالا نگاه کنید، ما بین این پای بلندمون یک زنجیره داشتیم، روی زنجیره اول یک پای کوتاه میزنیم، دوباره 3 زنجیره داخل خونه بعدی، اینجا دوباره یک پای کوتاه، 3 زنجیره، یک پای کوتاه، 3 زنجیره و یک پای کوتاه. اینجا ما نگاه کنید 3 تا به این صورت حلقه داریم. دوباره 3 تا زنجیره میزنیم و ادامه بافت که تکرار همین هست، یعنی داخل این گل تکرار گل هست و روی این بافت تکرار این بافت ما هستش. خب برای ادامه یک زنجیره میزنیم روی گل اول، تکرارمون رو میبافیم. حالا اینجا 4 تا زنجیره میزنیم، 2 3 4 و میایم روی حلقه اولمون وصلش میکنیم با پای کوتاه، دوباره 3 زنجیره، 1 2 3 داخل خونه بعدی یک پای کوتاه، 1 2 3 داخل حلقه بعدی یک پای کوتاه. نکنید ما رج قبل 3 تا حلقه داشتیم، اینجا میشه 2 تا، رج بعد میشه یکی و طرح آناناسیمون اینجا شکل میگیره. دوباره 4 زنجیره، 2 3 4. اینجا تکرار همین گل هست و اینجا هم تکرار این مدل هستش. رج بعدی روی این گل تکرارمون رو میبافیم، دوباره 4 تا زنجیره میزنیم، وصل میکنیم روی این حلقه با پای کوتاه، 3 زنجیره و داخل حلقه بعدی وصل میکنیم. نکنید اینجا یک طرح آناناسی تقریبا میفته. بعد تعداد این حلقه ما میشه 1. دوباره 4 زنجیره میزنیم، اینجا گل رو میبافیم و دوباره 4 زنجیره و تکرار مدل. خب رج بعدی دوباره روی اولین گل تکرارمون رو میبافیم، اینجا یک بافت جدیدی اضافه میشه. نکنید اولین گل و آخرین گلمون تکرار همینا هست و فقط این گل هایی که وسط داریم فرق میکنه بافتشون. اولی رو که بافتیم 4 زنجیره میزنیم، 2 3 4 وصل میکنیم روی این حلقه ای که اینجا داریم، دوباره 4 زنجیره. اینجا رو دقت کنید، نکنید ما 2 پایه بلند 2 زنجیره 2 پایه بلند داشتیم، روی پایه اول 2 پایه میبافیم، 1 2. روی پایه دوم 2 پایه دیگه میبافیم، 1 2. تا اینجا شد 4 تا پایه بلند. حالا داخل این فضای خالی که داریم 4 تا پایه کنار هم میبافیم، 4. حالا میایم روی این 2 تا پایه بلندی هم که داریم روی هر کدوم 2 تای دیگه میبافیم که تعداد پایه بلندهای ما میشه 12 پایه بلند. دوباره 4 زنجیره روی این حلقه وصل میکنیم، 4 زنجیره و اینجا تکرار همین رو میبافیم. روی پایه اول 2 تا، روی پایه دوم 2 تا، این فضای خالی که داریم 4 تا، پایه بعدی 2 تا، پایه بعدی هم 2 تا، تا تعداد پایه بلندهای ما برسه به 12 تا. به قسمت آخر بافت که میرسیم گفتم این خونه آخر و خونه اول بافت ما تکرار همین گل هستش. یک زنجیره میزنیم، دوباره همین رو میبافیم تکرارش رو، 2 پایه بلند، 2 زنجیره، 2 پایه بلند. حالا اینجا نخل رو روی قلاب میندازیم، به اینجا دیگه کاری نداریم، اینجا بافت ما تموم میشه، میایم فقط روی این خونه هامون رو میبافیم. اینجا رو دقت کنید،
داخل خونه اول 3 پایه نیمه میبافیم. یعنی چی؟ یعنی نکنه من قلابم رو داخل اول خونه میکنم، نخ رو میکشم میارم بالا ولی نمیبافم. 2 تا نخ روی قلاب هست. دوباره یک بار دیگه کنار همین پایه این باف رو دوباره تکرار ولی نمیبافم. یک بار دیگه تا 3 مرحله. الان نکنه 4 تا نخ روی قلاب دارم که 4 تا رو با هم میبافم. 2 تا زنجیره میزنم، از پایین 2 خونه رها میکنم، 1 2 داخل خونه سوم دوباره همین بافت رو تکرار میکنم. یعنی 3 تا پایه نیمه که در انتها با هم یکی میشن. اینم 3. 2 تا زنجیره میزنیم. حالا از پایین 1 خونه رها میکنیم، داخل خونه بعدی 1 پایه نیمه میبافیم تا 3 مرحله. 2 و 3. حالا یکی میکنیم، 2 تا زنجیره، 1 خونه رها میکنیم، اینجا 1 خونه رها میشه، داخل خونه بعدی دوباره همین بافت رو تکرار میکنیم. 2 3 2 زنجیره، 1 2 خونه رها میکنیم. معذرت میخوام، من اینجا 1 خونه نباید چی میکردم و 2 تا خونه رها میکردم، اینجا بافتم رو میزدم یعنی این خونه میشد. اینجا دوباره 2 خونه رها میکردم و بافت آخریم روی آخرین پایه هم زده میشد. اینو من اشتباه گفتم. پس سومین خونه رو که بافتیم نکنید 1 2 خونه رها، داخل خونه سوم بافت رو دوباره تکرار میکنیم. 2 و 3 با هم یکی میشه، 2 زنجیره، دوباره 2 خونه رها، داخل خونه سوم این بافت تکرار میشه. 1 2 3 2 زنجیره میزنم، دوباره میام روی این خونم این بافتم رو تکرار میکنم. این رج آخرمون هست. خب نکنید رج آخر به این صورت میشه 1 2 3 4 5 تا پایه فنوقی به این صورت باید داشته باشیم. خب بافت ما اینجا کامل میشه. نختون رو قطع کنید. بعد برای چسبوندن بافت روی این فرم، حالا من اینو که چسبوندم ولی شما از چسب حرارتی صنعتی استفاده کنید که تقریبا رنگش زرده. برای چسبوندن رو کنید ما 14 تا از این پایه ها داشتیم، از این پایه ها. خب هر کدوم از اینا میاد روی یکی از اینا فیکس میشه. شما اول چسب رو روی این پایه بزنید، بعد بافتتون رو روش بچسبونید و با دستتون فشار بدین که فیکس بشه. پس هر کدوم از این پایه ها روی هر کدوم از این هر کدوم از این بافتا، نکنید این بافتایی که داشتیم هر کدومش روی یکی از این پایه ها فیکس میشه و به این صورت میشه. نکنید اول از این سمت شروع کنید. وقتی بادبزن رو باز کنید یواش کامل باز کنید، نکنید از این خونایی که داره از این سمت شروع کنید. بافت اول از رو، بعد همه به همین صورت چسب خورده میشه، آخرین بافت میاد از زیر. نکنید آخری از زیر چسب خورده میشه که بادبزنتون راحت جمع بشه. خب اینم از آموزش بادبزنم. امیدوارم که ببافین و لذت ببرید. خوشحال میشم که پیج رو به دوستانتون معرفی کنید، از آموزش رو حمایت کنید تا من آموزش های جدید و بهتری براتون بذارم.